آیا دان طیور و بلدرچین ها گرون میشه یا نه؟ و اگر گرون میشه چه تأثیراتی بر قیمت گوشت و تخم بلدرچین و طیور داره و ما چیکار باید بکنیم؟ لطفاً تا آخر ویدیو من همراه باشید، چون تا آخر این ویدیو من هنوز دارم نکات خیلی خیلی مهمی رو میگم، پس حتما تا آخر این ویدیو با من همراه باشید. خوراک دام و طیور به صورت کلی از کنجاله، سویا، ذرت و جو و گندم تشکیل میشه که اینها جز کالاهای اساسی حساب میشن، چون که خیلی خیلی توی قیمت گوشت و تخم بلدرچین و طیور و دام و هر چیزی تاثیر داره. البته دام تخم نمیذاره، حالا مهم نیست، خب تاثیر میذاره. اما چرا این محصولات اساسی و کالاهای اساسی کم هستن و ما چیکار باید بکنیم؟ سه دلیل عمده افزایش قیمت نهاده دامی که برای طیور هم استفاده میشه در کشورمون. اولین دلیل خشکسالی هست و همونطور که میدونید خشکسالی باعث میشه که کشت و کارها کم بشه و وقتی که کشت و کارها کم بشه ذرت، سویا، کنجاله سویا، گندم، جو، همه اینا کم میشه و دیگه اونقدر در دسترس نیست. پس یکی از عوامل مهم خشکسالی هست. دومی عامل که در تقریبا از زمانی که من در ویدیو ضبط میکنم تقریبا در 2 سال گذشته اتفاق افتاده بیماری کرونا هست که باعث شده که مبادلات کالا کم بشه و باعث میشه که توی کشور ما نهاده دامی کم بشه. سومی دلیل زیاد بودن تقاضا نسبت به عرضه اون کالا هست که ما الان در حال حاضر این اتفاق افتاده و پرورش دهندگان دام و طیور به این جایی رسیدن که بیان و این نهاده ها رو از بازار آزاد خریداری کنن. خب بازار آزاد هم قیمتاش بیشتر هست نسبت به بازار دولتی، به همین دلیل قیمت گوشت و این تخم و همه اینا افزایش داره و این توی اقتصاد به ما کمکی نمی کنه، یعنی به ما پرورش دهنده ها کمکی نمی کنه و تنها کسی که داره این وسط ضرر می کنه اون خریدار هست. بس یعنی ما نما بیشتر میشه سودمون و نه کسی که داره اون نهاده دامی رو به ما میفروشه. یعنی تنها کسی که داره این وسط توی این زیاد شدن و کم شدن قیمت ها ضرر میکنه اون خریدار این گوشت و تخم ها هست، به این دلیل که خب نه ما پرورش دهنده ها واسه ما فرقی میکنه، چون ما نمیتونیم یعنی تفاوتی نداره واسه ما، همون قیمتی که نهاده رو میخریم همون مقداری که افزایش داشته ما همون مقدار تو قیمت گوشت افزایش میدیم و فرقی نمیکنه، اما برای خریدار تفاوت داره و متفاوت هست. اگه هنوز کانال منو سابسکرایب نکردید از طریق دکمه قرمزی که این پایین هست بزنید روی اون و کانال منو سابسکرایب کنید و زنگوله‌ای که ظاهر میشه و زنگوله نوتیفیکیشنی که میاد رو روی آن قرار بدید تا زمانی که من ویدیوی جدیدی براتون منتشر کردم شما باخبر بشید از طریق نوتیفیکیشن یوتیوب و بتونید بیاید اون ویدیوها رو هم ببینید. اما زیاد شدن قیمت نهاده های دامی به نفع پرورش دهندگان هست و یا به ضرر اونها؟ به نظر من این به ضرر ما پرورش دهنده ها هست. چرا؟ به این دلیل که ما نهاده رو گرون میخریم به همون مقدار که نهاده برای ما گرون در اومده ما به همون مقدار گوشت رو گرون میفروشیم، به همین دلیل واسه ما هیچ تفاوتی نداره. اما اون مردم و اون تقاضا کننده های این محصول وقتی که میخوان اینو بخرن با همچین قیمتی مواجه میشن، خب یا نمیخرن یا مقدار کمتری میخرن، پس تقاضا توی این محصول کمتر میشه و این کمتر شدن تقاضا واسه ما پرورش دهنده ها خوب نیست، چون محصولاتمون بعضن روی دستمون میمونه و این اتفاق اصلا خوبی نیست. اگر هنوز کانال منو سابسکرایب نکردید حتما دکمه قرمزی که این پایین هست رو فشار بدید تا سفید بشه و زنگوله نوتیفیکیشن هم روی آل قرار بدید. اما چرا میگم سابسکرایب کنید؟ چون که یه سری از ویدیوها فقط سابسکرایبرها میتونن ببینن، پس حتما سابسکرایب کنید تا اون ویدیوها رو ببینید، چون تخصصی تر هست و مهمتر هست. من گذاشتم واسه کسایی که سابسکرایب کردن. اگر نمیدونید بلدرچین ها از جوجگی تا بلوغشون چقدر دان مصرف میکنن حتما این ویدیو رو ببینید، چون خیلی خیلی توی این مورد بهتون کمک میکنه و به دردتون میخوره. پرتوت و پادرما باشی و تا ویدیوهای بعدیمون خدا نگهدار.